به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام مثل بهار است، گل و شکوفه‌دار است، عطر قشنگ دوستی همراه خود می آرد. وقت سلام میکنه شپرک ها میخندند، بالهایشان را برایمان باز میکنند و میبندند. سلام علیکم دختران و پسرکان عزیز. نغزت، سازت، سلامتیتان خوب است؟ الحمدلله. انشاءالله مثل همیشه خوب باشد و لبانتان پر از خنده. از رادیو مهر صدای کودک میشنوید قصه های جالب و آموزنده، قصه خرگوشی مهربان. اگر برایتان جالب باشد پس بیایید تا شهنازه قصه گو قصه امروزه رو برایتان نقل کند. بود نبود در دهه کوچک در نزدیکی جنگل خرگوش زندگی میکرد که به خاطر کمک به همه حیوانات از موش گرفته تا شیر و پلنگ او را دوست می‌داشتند و حیوانات درنده او را شکار نمی‌کردند. او را خرگوش مهربان صدا می‌زدند. یک روز آفتابی که خرگوش در حال گشت و گذار بود، ناگهان صدای ناله شنید. نزدیکتر رفته دید که خروس به گردنش شال پیچانده نشسته است. و پیش خروس رفته پرسید: دوست خوبم، به تو چی شده است؟ خروس در جواب گفت: گلویم درد میکند، دیگر نمیتوانم قوقلی بکنم. خرگوش مهربان گفت: نگران نباش، من حاضر رفته برای دارو می آورم تا زودتر خوب شوی. خرگوش به خانه دوستش جنگلبان رفته از او شربت گرفت و به خروس آورد. خروس دارو را خورده زود خوب شد و مثل همیشه قوقلی میکرد و آواز میخواند. خرگوش از اینکه توانست کاری خوب انجام دهد خیلی خوشحال بود. خروس هم از خرگوش تشکر کرد و با او گفت: دوست خوبم، به خاطر کمکی که به من کردی یک مقدار سبزی و چیزهای بامزه در کیش زیر یک درخت کلان گذاشتم. آنها را گرفته به خانه‌ات ببر، خیلی خوشحال می شوم. و بعد با خرگوش خداحافظی کرد و رفت. خرگوشی حرف خروس را گوش کرده سبزی و چیزهای بامزه دیگر را، خوراکی‌های بالذت را در یک سبد گرفت، ولی سبد خیلی سنگین بود و خرگوش تنهایی آنها را بردن نمی‌توانست. در همان لحظه دوستش گوسفند جنگله را دید. آنها با هم سلام کردند. گوسفند به دوستش کمک کرده سبد را تا خانه خرگوش مهربان آورد. خرگوش از دوستش سپاسگزاری کرده او را به خانه‌اش دعوت کرد و مشغول غذا پختن شد. پرنده‌ای که همسایه خرگوش بود در خانه‌اش مهمان داشت. مهمانان او سنجاب و موش صحرایی و بچه خارپشت بودند. به نزد خرگوش آمده از او کمی مواد غذا خواست تا برای مهمانانش خوراک تهیه کند. خرگوش با خوشرویی به پرنده گفت: خوراک آماده است، بیایید همگی با هم غذا میخوریم. خرگوش قصه ما دوستان دیگرش را هم صدا زده همگی در جنگل کناری هم غذا خوردند و شاد و خرسند بودند.
بله عزیزانم، با همین قصه امروزه ما به آخر رسید. تا قصه و افسانه های دیگر، خدا یار و نگهدار. خدا حافظ.